تمام بینندگان دوست داشتنی تلویزیون ایرانیان کانادا. من ساغر بهشتی هستم و مثل همیشه با یه قسمت دیگه از برنامه شما و کارشناسان در خدمت جناب آقای دکتر فریبرز داوودی، وکیل رسمی دادگستری در حوزه حقوق جنایی هستین. جناب آقای دکتر خیلی خوش اومدید. خیلی ممنون که دعوت کردین در خدمتتون باشیم و یک بار دیگه در خدمت شما دوستان هموطنان و فارسی زبانان هستیم. ممنون که وقتتون رو در اختیار برنامه قرار میدین. آقای دکتر سوال از اون برنامه قبل که من شروع کردم سوال بیننده رو خونن، سوال خیلی میشه و ما رفتیم سراغ حالا سوالهایی و بهتر بگم یه سوالی خیلی با چشم انتظاری پرسیده شده و یه غم و غصه‌ای میشه. من ترجیحاً اونو مطرح کنم که حالا جوانب مختلف هم داره در موردش صحبت کنیم. خواهش میکنم بفهم. یه مادری پرسیدن که با دخترشون یه جایی برای اجاره ساکن بودن. بله. یکی از افراد اون خونه دخترشون 17 ساله شده. وقتی که مادرشون نبوده، حالا مورد خشونت جنسی واقع شده دختر خانم. بله. دختر خانم نگفته از ترسش و بعد از یک سال که از اونجا رفتن، مثلا توی 18 سالگی به مادرش گفته. حالا میخوام ببینن که میشه اینو پیگیری کرد و سالهای دیگه که حالا بعد. بله، 100%. خیلی ممنون. با عرض سلام به دوستان و خانمی که این سوالا فرستادن، خوشحال میشم در خدمت دوستان و هموطنان باشیم و اون سوالای دیگه هم که دارن بفرستن که ما اینجا بهتر بتونیم سوالا رو جواب بدیم. این سوالی که عرض کردین سوال خیلی خوبی هستش. خدمتتون عرض بکنم که گفتن که یک سال از این واقعه گذشته، ولی مسئله زمان مهم نیستش، چون این جرم تعرض جنسی که جرمی هستش که تا اینی نامحدوده. شما میتونید شکایت بکنید. برنامه قبلی هم صحبت کردیم، مثلا بوده پرونده هایی که مثلا بعد از 20 سال، بعد از 25 سال مثلا یکی میاد شکایت میکنه جرم مثلا تعرض جنسی و اینا، و اینکه یک سال گذشته تأثیری نداره. ایشون میتونن هر موقع خواستن برن و شکایتشون تنظیم بکنن، پلیس بدن. من خودم شخصا پیشنهاد میکنم که زودتر این کارو بکنن، با اینکه هیچ مانع قانونی وجود نداره، ولی اگه زودتر برن یه مقدار در سیر پرونده هم تاثیر میذاره. چون که مثلا من به عنوان یک وکیل مدافع، اگر مثلا یکی از اولین سوالایی که خواهم کرد این هستش که شما چرا همون موقع نیومدی شکایت بکنی؟ نه، چرا نیومدی دو ماه بعد، یه سه ماه بعد؟ چرا گذاشتی یه سال بعدش اومدی یا دو سال بعدش اومدی؟ متوجه هستید؟ یکی از سوالایی که من خودم شخصا از شخص شاکی میکنم این هستش. و یکی از موضوعایی که مانوف میدم همیشه روی مسئله زمانبندی ارائه شکایت هستش. و به همین منظور من قویاً پیشنهاد میکنم که اگه هدف این هستش که پرونده تشکیل بشه، این خانم و دخترشون هرچه زودتر به پلیس مراجعه بکنن و پرونده رو تشکیل بدن، که چون تأثیر مستقیم در خود روال پرونده هم میذاره. خیلی ممنون. بله، من یادمه که گفتیم بعد از 40 سال حتی یه آقایی. بله بله، مثلا من مثلا عنوان میکنم یه موردی بودش که مثلا من هیچ وقت یارم نمیره، مثلا موکل داشتم، چیزم بود، اتفاقا ایتالیایی هم بودش. ایشون مثلا به جرمی گرفته بودنش، با دعوا شروع با خانومش و اینا، و ایشون محکوم شده بود و کاری که کرده بودن بعد از محکوم شده بود، از ایشون یه دی ان ای گرفته بودن. جزد دید که چون مثلا قانونش هستش که دی ان ای میذارن و اینا. بعد از چند ماه پلیس اومد دم در خونهش و دستگیرش کرد، که به جرم این که مثلا با یه زن که توی این کار یعنی سرویس جنسی میده در ازای پول و اینا، شما 20 و چند سال پیش به این خانم شما تجاوز کردی. و ایشون رو گرفتن و ایشون باورش نمیشد، هی چی قداد و عربده میکشید و اصلا یادش نبوده، یعنی اصلا که اشتباه گرفتید و اینا. و ولی دینش همونجا بعد از 20 خورده ای سال لوش داد و واقعا هم یادش نمی اومد اصلا. این اصلا خاطراتش، یعنی آدمی بوده بود مثلا نزدیک 50 سالش بود، مثلا موقعی که مثلا 27-28 سالش بود یه همچین کاری ظاهرا کرده، اصلا یعنی خاطرش هم نبودش و اینا. پرونده تشکیل شد و بعد میرفتیم دادگاه و اینجور چیزا. به همین منظور محدودیت زمان به اون صورت وجود نداره. این تعرض جنسی که از جرمی هستش که محدودی زمانش بهش نمیخوره. بعضی از جرائم هستن، جرائم مثلا خفیف و اینا که در
برای 6 ماه تا 6 ماه شما وقت دارید مثلا گزارشش بدید، ولی جرم جنسی جز به اون جرم واقع نمیشه. مثلا همین منظور یک سال گذشته، یک سال نباید قانونی نداره، ولی من خودم پیشنهادم این هستش که هرچی سریع‌تر برن گزارش بدن بهتره، یعنی در روال پرونده تاثیر میذاره. خیلی ممنون. اول آقای دکتر چند تا مورد دیگر رو ذکر کردن، حالا یکی اینکه پیام های اون پسر رو دارن و یکی اینکه دغدغه اصلشونه که برای خود دختر رکورد نشه و ثبت نشه، چون توی معمولا کشورهای حالا مثلا خاورمیانه اینطوریه که معمولا برای اون کسی که شکایت میکنه حالا داستانی پیش میاد یا و دکتر هم بردن ولی نگفتن بحث تجاوز بوده، یعنی گفتن که بله. حالا چند تا سوال شد، چند تا سوال شد، دونه دونه جواب بدیم که چیز باشه. در مورد اول اینکه ایشون نگرانه که واسه خودشون پرونده تشکیل بشه، اصلا این مسئله جای نگرانی نداره، چون سیستم در کانادا به صورت به قول معروف قربانی محور هستش، یعنی هدف سیستم حمایت و محافظت از قربانیان جرائم هستش، متوجه هستی؟ و به همین منظور اگه شما خودت مثلا قربانی یک جرم هستید و برید شکایت بکنید، هیچ مشکلی شما رو متوجه شما نخواهد شد. و حالا جالبه که ایشون این صحبت رو میکنن، چون حالا من عمومی دارم میگم این رو، منظورم فرد خاصی نیستش، ولی خیلی از افراد هستن، بعضی از متاسفانه خانوم ها هستن که مثلا به عنوان توریستی یا پناهنده میان تو کانادا و مثلا یکی از کارهایی که میکنن این هستش که فوری یه پرونده واسه که درست میکنن که ویزا بتونن بگیرن بمونن تو کشور، متوجه هستی؟ چون تا وقتی پرونده باز هستش اینا کسی بیرونشون نمیکنه، متوجه هستی؟ و اگر مثلا طرف مقابل محکوم بشه، همین محکومیت خیلی به پرونده مهاجرتشون کمک میکنه که مثلا پناهندگیشون قبول بشه یا تقاضای مهاجرتشون قبول بشه و اینا. متاسفانه بعضی از افراد که مشکلات اخلاقی ندارن یا چیزای نگران اخلاقی ندارن، اصلا از این فرهنگ قانونی این کشور سوء استفاده میکنن و یه پرونده درست میکنن که مثلا به اهداف مهاجرتی خودشون برسن. به همین منظور اینو البته در رابطه با ایشون نمیگم، این رو من عموما دارم اینو گفتم که مسئله باز بشه برای این دوست عزیزمون که نه، به هیچ وجه جای نگرانی نیست، اصلا ایشون قربانی پرونده محسوب میشن و پرونده رو و حمایت هم میشن از ایشون و ازشون حمایت هم خواهد شد. اصلا یه دفتری هستش، دفتر حمایت از قربانیان جرائم، که اونا کلی سرویس های مختلف در اختیارشون قرار میدن، پلیس با احترام باشون برخورد میکنه، پرونده هم اگه باز شد دادستان باشون کار میکنه، همکاری میکنه. به همین منظور این که مثلا به ایشون خدشه وارد بشه یا مشکل قانونی برای ایشون به وجود بیاد، اینا به هیچ وجه اینجوری نیستش. تنها موقعی که ممکنه برای مثلا شخص شاکی مشکل قانونی پیش بیاد این هستش که مثلا طرف بیاد تو دادگاه یا به پلیس به صورت علنی دروغ بگه و این دروغ ایشون کشف بشه و ثابت بشه، درسته؟ چون حتی خیلی از موارد هستن که افراد شاکی مثلا دروغ میگن ولی هیچ وقت دروغشون مثلا 100% ثابت نمیشه و کسی هم کارشون نداره، ولی اگه مثلا 100% ثابت بشه در بعضی از موارد محدود شاید مشکل قانونی برایشون وجود بیاد. ولی اگه ایشون شکایت دارن و میخوان که شکایتشون راستشو میگن، هیچ نگران هیچ گونه عواقب قانونی یا فرهنگی یا اجتماعیشون نباید باشن، چون در این کشور از قربانیان جرائم کاملا حمایت میشه، سیستم مثلا اینجوری هستش. متاسفانه در کشورمون به اون صورت نیست ظاهرا، چون من چیزایی که من شنیدم متاسفانه چون فرهنگ ما فرق میکنه، قوانین ما فرق میکنه و اون یه سری فشارهای فرهنگی و اجتماعی رو افراد وارد میشه که در این کشور این مسئله وجود نداره، این کاملا برعکس هستش. به همین منظور اصلا از اون لحاظ ایشون نباید نگران بشن. خیلی واژه قشنگه به قربانی محور بودنه. بله بله، اینجا قربانی محور هستش. به صورت مثال هم میتونم بزنم، خیلی از موارد هستش که مثلا طرف توی مثلا خونش داره مواد مخدر میفروشه، یعنی مواد فروش طرف، خب بعد مثلا یه مواد فروش دیگه میریزه تو خونه با هفتیر مثلا موادشو میدوزه، پولاشم میدوزه، یه سری کتکشم میزنه میره، بعد پلیس میاد
اون حتی اون چارچوب هم که طرف مواد فروشی به عنوان قربانی بهش نگاه میکنن، یعنی حمایتش میکنن، متوجه هستید؟ میرن دنبال اون کسی که ریخته تو خونهش و اینشون رو به جرم دخیل به اسم موارد به جرم مثلا فروش مواد نمیگیرن چون این قربانی الان. و این چیز خیلی جالبی هستش، چون مثلا جای دیگه مثلا خیلی از ممالک دیگه یا فرهنگای دیگه مثلا کسی که مواد فروشه یکی میاد مثلا با هفتیر موادشو میدوزه کتکش میزنه فلان اینا، اصلا سراش هم در نمیاره چون پای خورش هم گیره، ولی اینجا اینجوری نیست چون قربانی محوره اینجا به همین منظور. و کل هدفش هم فلسفهش هم این هستش که مثلا افرادی که مورد مثلا جون یعنی قربانی جرائم میشن بهشون تشویق بشن که بیان چی گزارش بدن، فرار نکنن، نترسن، بیان گزارش بدن و اینا. به همین منظور این خانم دوست ما اصلا هیچ نگرانی از اون لحاظ نباید داشته باشه. شاید این مایندستشون از حالا فرهنگ خودمون میاد که معمولا اونجا آدما به خاطر حالا خجالت از هر چیزی یا آبروریزی یا بله. هر نوع شکلی که اعتبارشون به خدشه بیفته نمیرن. بله. خدمتتون عرض بکنم. بله. خدمتتون عرض بکنم چون ایشون اصلا مثلا این آبروریزی اینا مثلا نیستش، چون ایشون ظاهرا خانم 17 سالشون بودن وقتی این اتفاق افتاد. بله. ایشون اصلا جای اجازه اسم ایشون جای چاپ نخواهد شد چون زیر سن هستن. آره. یعنی تو خود هیچ روزنامه‌ای نه چاپ میکنه و تو خود دادگاه اگه بخواید برید مثلا توی اون لیست فهرست دادگاه اسم ایشون نخواهد بود، به صورت چیز الان مخفف خواهد بود، ای بی یا ای سی یا همچین چیزی. به همین منظور اصلا کسی خبردار نمیشه، اگه خبردار هم بشن و اگه بخوان مثلا گزارشش بکنن خودشون تحت پیگرد قانونی قرار میگیرن. به همین منظور این که مثلا ایشون اگه نگران آبروریزی رسوایی هستن اصلا جای نگرانی نیست، چون اصلا اجازه نداره کسی که بخواد این رو چی چاپ بکنه یا راجبش مثلا صحبت بکنه خارج از همون اتاق دادگاه و محاکمه و اینجور چیزا. خیلی ممنون بابت جواب دقیق و کاملتون. ما البته دو سه دقیقه از وقت برنامه مونده، اگر که بتونیم یه خلاصه خیلی کوچیکی، چون راجب کلاهبرداری هم خیلی پرسیدن سوال زیادی بوده، راجب این کلا بگیم که چجوری مردم میتونن خودشون محافظت کنن در مقابل کلاهبرداری و اون کلاهبرداری رایجی که تو کانادا اتفاق میفته چیه. حالا اگه خلاصه میتونیم بگیم که حالا برنامه بعد. خواهش میکنم. این سوالی که این خانم کرده بودن یکی در مورد سن بود، یکی در مورد آبروزی بود، چیز دیگه هم بس بکنم یه چیز دیگه راجع به پیام گفتم، پیام های پیامک ها. بله این رو حالا بذاریم بحث تموم میکنم. پیامک ها هم خدمتون عرض بکنم، این خانم باید 100% تمام پیامک ها رو حفظ بکنم و وقت که میرن گزارش میدن به پلیس اینا رو باید در اختیار پلیس قرار بدن. حالا در بعضی از موارد شاید کمک بکنه اگه مثلا ترجمه رسمی بکنن از پیامکات، چون ظاهرا فکر کنم به فارسی هستش اینا، که در اختیار پلیس قرار بدن که خوب باز بهتره. اگر هم نه همونا رو به فارسی هاشو به پلیس بدن، خودشون چی این کار انجام میدن و اینا، خودشون ترجمه میکنن که بتونن استفاده بکنن. و چیزی که ایشون باید در مد نظر داشته باشن پیامکایی که میدن تمام اونا یه کپیش میره به شخص متهم، اونا هم در اختیار اون قرار میدن چون بعد اونا هم اطلاع داشته باشه که بتونه از خودش دفاع بکنه. و به همین منظور مثلا اگه پیامک هایی هست مثلا ایمیل هستش یا مثلا عکسی هست اینا رو همه رو باید چی با خودشون ببرن و در اختیار پلیس قرار بدن، چون در وهله اول کاری که پلیس میکنه اینه با اینا مصاحبه میکنه، مصاحبه با ویدیو هستش و یک کپیش هم به شخص متهم داده میشه. و خیلی از سوالایی که پلیس از این شخص میکنه، از شخص شاکی میکنه، بر اساس اطلاعاتی است که در اختیارش قرار داده شده، که خیلی از این اطلاعات از همین پیامک ها و ایمیل ها و اینا میاد. و یکی از اولین سوالایی هم که مثلا شخص پلیس میکنه این هستش که آیا مثلا پیامکی هست؟ آیا مثلا فیسبوک مثلا با اینشون دوست هستید؟ اگه مثلا متوجه هستید؟ اینا رو ازتون میپرسه، چون الان فرهنگ طوری هستش که اکثر افراد با اینجور ابزار با همدیگه در تماس هستن اینا، و اینا خیلی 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 مهم هستش و همه اینا رو باید نگه داره و در اختیار پلیس قرار بده. و اگه توضیحاتی هم در مورد این مسائل داره باید تمام این توضیحات رو چی همونجا توی ویدیو به اون افسر پلیس که داره باش مصاحبه میکنه توضیحات بهش بده،
که اینا بتونن بدونن که با چه پرونده‌ای سر کار دارن، چه پرونده تشکیل بدن و دو بگیرن و اینا. به همین منظور اینم که چون 17 سالشه، حالا 18 سالشه، فرقی نمی‌کنه. این وقت اتفاقا وقتی زیر سن باشه بیشتر هم حمایت میشه و اون اطلاعاتش هم هیچ جایی چاپ نخواهد شد به خاطر اینکه زیر سن هستش. به همین منظور اگه ایشون میخواد دنبالشو بگیره جای نگرانی نیست، هیچ معنی قانونی نداره و فقط همه پیشنهادی که من به شخص میکنم این هستش که زودتر این کار رو انجام بده، یعنی اهی عقبش نندازیم. ممنون خیلی کامل، حتی در مورد اینکه رکوردی ثبت نمیشه، اسمشون ثبت نمیشه، خیلی ده. کامل توضیح دادید. ممنون دستتون درد نکنه. بیننده های عزیز، من اینو بگم که سوالای شما خیلی برای ما مهمه، لطفاً تماس بگیرید با تمام اطلاعات تماس آیتیزی که هست، سوالای خودتون رو بپرسین. حتی موضوع برنامه یه چیز دیگه بود، جناب دکتر انقدر ارزش قائل هستن برای سوالها و تلویزیون آیتیزی که سوالایی که دیدن گفتن نه ما اصلا مفصل میشه راجع به این بحث حرف بزنیم چون ممکنه سوال خیلی ها باشه. و یه نکته دیگه که هر حرفی که ما اینجا میزنیم، هر صحبتی که میشه، صرفا جنبه اطلاع رسانی داره. برای گرفتن مشاوره حقوقی تخصصی میتونیم به دفتر جناب آقای دکتر یا هر دفتر حقوقی دیگه ای مراجعه کنیم. خیلی ممنون که ما رو تماشا کردین.